دوباره سوی تو باز آمدم. سلام عزیزم، دوباره زمزمه ساز آمدم. سلام عزیزم. ای بندگانی تن و تماشای جان روید، ای بندگانی تن و تماشای جان روید، زیرا که رسول گفت که تماشا مبارک است. السلام ای یار جان، دل مشتاق دیدار شماست. بلبل دل پاره، بلبل دل پاره گلبرگ انصاف شماست. چون آن را میکنیم دل ما از سنگ نیست. بحر یاد دوستان کاشانه ما تنگ نیست. ای آرزوی جانم از ما سلام دادد. ای راحتی روانم از ما سلام دادد. ای باد انوری روی گر بگذری از این کوی، بر گوش داماد و عروس از ما سلام دادش. اول سلام علیکم میهمانان از دور و نزدیک آمده و نشستن از دم خود از دم کل هنرمندان اینجا حضور داشتن. داماد و عروس نازنین شاهنشاه امروزه حکمت الله و عروسی که نازنینش که امروز این دو نوجوان توی دامادی و عروسی دارند. امروز این دو نوجوان توی دامادی و عروسی دارند. از صمیم قلب جوانی تبریک و مبارکباد گفتن. بهرشان تمام خوشی های زندگی را تمنا دارم. خدا کند که با آمد گل عروسی که نازنین در این خاندان همیشه شادی و نشاط ای هم باشد. و میگذار انامان کبوتر بخت این دو نوجوان در آسمان بی‌غبار زندگی همیشه بلند پرواز باشد. یک قصه که برام بزنیم و افتخار داماد و عروس نازنین چو میگویند زنده باشد. صدای تار می آمد خوش آمد، وگر دیش جام می آمد خوش آمد. بروی خاندان پاک دامن عروسی نیک می آمد خوش آمد. یار دوستان از ایکان پیوندان بار دیگر داماد عروسی نازنین تبریک و مبارکباد میگیم. نگفتن ماند امروز لحظه های زیبای بسیار زندگی برای شاباش گفتن این خاندان و برای شاباش گفتن داماد